چطور عزیزان؟ این ویدیو آشغال ترین های زمستان اگه دیده باشید خیلی دوربین گوشی اذیت کرد و کیفیتش افتضاح بود. پس این نماهای متفاوت رو احتمالاً اونقدر امتحان نکنم مگه اینکه یه راه حلی براش پیدا کنم که بتونم به کوالیتی بهتری یا حداقل این کوالیتی وبکم داره برسم. اون ویدیو رو در هر صورت پخش خواهم کرد. البته چی دارم میگم، چون هنوز ادیت هم نکردم ولی اینطوری هم که جمله بندی میرسه به هم ریخت. کلا خیلی به فکر این بودم که اون ویدیو رو بیخیال شم و کنسل کنم و این حرفا. خیلی کیفیتش افتضاح بود، ولی از اون طرف اون وقتی که گذاشته بودم و کلا شکلی که اون ویدیو بود، تکرارش نه، واقعا نه. تایتل و تامنیل ویدیو دقیقا نمیدونم چیه ولی موضوعش مشخصه. اگه مانگای جوجو رو دوست دارید احتمالاً از این ایندی مانگا که 5 چپتر بیشتر نیومده خوشتون بیاد. چند تا چیز نوشتم که بهشون اشاره میکنم و عملاً یه ویدیو معرفی از مانگای راوچ دقیقا پرونانسشو نمیدونم چجوریه و نمیدونم چرا سراغش هم نرفتم. من میگم راوچ که یه ذره مونده بگم راول. ولی خب جالبی آرتیست یا مانگاکای این اثر کلا اینه که خیلی وقت من توییتر دارم دنبالش میکنم و پروسه پیشرفت آرت این طرف رو من دیدم. عملا به این عنوان فعالیت میکرد که اوکی، من فن جوجو هم آرت استایل آرکی رو خیلی دوست دارم و قراره همون آرت استایل رو ریکپچر کنم و یاد بگیرم. و چقدر هم تو کارش فوق‌العاده بود. یه سری تصویر اینجا میذارم نگاه کنید، یعنی نه تنها تونسته بود اون آرت استایل رو در بیاره، کالرینگ، اون نوعی که آراکی رنگ میکنه هم حتی اونم رفته یاد گرفته و انقدر خوبه، انقدر اثبات آنه که یعنی پس هر کدوم از این آرت ها رو من میتونستم بهتون نشون بدم، بگم بچه ها مانگای جدید آراکی معرفی شد، آرت جدید آراکی از پارت 3، آرت جدید آراکی از آرکین، چون دوست داشت آرکینو و متوجه نمی شدید. اینقدر دقیق و خوبه. به یه لول خیلی خوبی رسیده عملا واسه کپچر کردن اون آرت و لگسی آرت استایل آراکی. و حالا نکته اینه آرتیست های مختلفی بودن که اون آرت استایل آراکی رو یاد گرفتن یا حالا یه چیزی کشیدن با همون شکل، ولی این کالرینگ هم چیز کرده اون هیچی. یه موقع‌های ادیتورهای مانگاکا که باهاشون کار میکنن آرت طرفو انقدر خوب یاد نمیگیرن که این داداشمون یاد گرفته. یوزرش آرک نمسیس توی توییتر، این پایین صفحه میذارم میتونید برید دنبال کنید. مانگا پلاس یه سایتیه که هر کسی مثل این که میتونه توش مانگا بذاره و هر ماه یک سری مانگاها، نمیدونم بر چه اساسی دقیقاً اینو خودم اونقدر سرچ نکردم چون اهل مانگا ایندی اونقدر نیستم و پیشون نیستم که باید بیشتر باشم مثل این که، و هر کدوم از اینا فرصت اینو دارن که مثلا اورجینال بشن، اورجینال که نه، آفیشیالی پابلیش بشن و سایت مطرحی. و الان این مانگا هم اونجا قرار میگیره، مثل اینکه 1 سال خورده من خودم اصلا هیچی نشیده بودم، نمیدونم چرا. میگم که یه مانگا ایندی هم نیستم ولی از اون طرف من توییتر طرفو دنبال دارم، بعد نمیدونم چجوری به چشم نخورده بود. الان 5 چپتر ازش اومده و من چپتر یکیشو خوندم که بتونم اینجا یه مقدار راجبش صحبت کنم. و از الان بهتون میگم فقط من نیستم که فکر میکنه خیلی خوبه، به خاطر اینکه همین الانش هم تو سایت جزو تاپ 10 و مثل اینکه اون موقعی که چپتر یکیش اومده بوده اونقدر ساپورت شده که تونسته رتبه 1 باشه به یه مدت خیلی زیادی. ولی خب فکر میکنم یه چپتر رتبه 1 بودن کافی نیست، یا نمیدونم اون جایزه دقیقاً قضیه که هنوز آفیشیالی پابلیش نمیشه، ولی خیلی بهتر از اون چیزی که فکر میکنید و ارزش اینو داره که سراغش برید و بخواید دنبالش کنید. یه نکته داره که شاید به نظر شما اونقدر جذاب نیاد، مخصوصا که این مدلی آوردم تو ویدیو که اگه جوجو دوست دارید، مانگا جوجو لایک نیست، یعنی قرار نیست استند داشته باشه و این چیز خوبیه. طرف اومده یه اثری رو تجربه کرده که مثلا سری جوجو باشه، یک سری الگوهای مشخصی برداشته جدای از آرت استایل که توی پنلینگش هم حتی میشه دید، ولی متفاوته. حداقل چپتر یکش به من قول میده که میتونه چیز متفاوتی باشه و جذابیت به خصوص خودش رو داشته باشه که برای من خیلی خوبه. و کلا پیشنهادم به شما همینه، اگه شما هم مثل من سراغ مانگا ایندی نیستید از این شروع کنید. بهترین مانگا ایندیه که میشه رفت سراغش، احتمالاً مطمئن نیستم، بعید نیست. اصلا یه سری مانگا که خودم میخونم مانگا ایندی بودن و خبر نداشتم و اینجوری هم که ولی خب و طرف میتونست چیز کنه، میتونست فنارت بده، یه لاو لتر بده به آراکی، ولی این تصمیم گرفته که بیاد مانگا خودشو بده. همین به نظر من قابل تحسینه.
یه چالش اضافه ایه که تو بیای میدونی داستان خودت در بیاری، به نوع خودت حالا دیالوگ بنویسی، چطوری ویژوال استوری تلینگ داشته باشی، اینو داشته باشی، اون داشته باشی. یه لاو لتر میدادی تمام میشد میرفت دیگه. طرف اومده مانگا خودش رو در آورده. اوکی چپتری که اصلا چپتری که شروع میشه شما درجا فایت میگیری، تا یه حدی داستان میگیری، سر خیلی چیزا توضیح نمیگیری، ولی اوکی به نظرم میتونه از اینا استفاده کنه اگه کنار نزنه و صرفا یه شروع یهویی نباشه. مین کاراکتر به نظر یه ویلنه که این خودش یکی از جذابه که درجا میگم ایول من قراره این داستان دنبال کنم، به خاطر اینکه پی او وی ویلنه و میتونه جذابیت‌های خودشو داشته باشه که دنبالش کرد. چپتر 1 رو بخونید بهتر متوجه میشید، ولی یه سری عمقای به خصوص یه سری پیچیدگی‌هایی میشه داد که خیلی خوب میشه هندلشون کرد. الان بهتون میگم چرا. حالا مطمئنم نیستم مین کاراکتره، یعنی یه ذره مبهم چپتر 1 و جلوتر به نظر من میتونه خیلی راحت اون مین کاراکتر رو عوض کنه و بگه که این کاراکتر که ما دنبال میکردیم مثلا مین کاراکتر نیست، یا به واسطه اینکه ویلنه جوری داستان رو دنبال کنه که ببینید اصلا چپتر 1 اینطور داستان شروع میشه. ویلن میخواد این دنیا رو نابود کنه و ببین همون اول اوکی چقدر قویه این آدم که میخواد یه دنیا رو که به خصوص حال زمین باشه و احتمالاً انسان ها توش زندگی میکنن از بین ببره. احتمالاً که نه حتما به خاطر اینکه یه استرونوت داره که تأکید بر روی این قضیه است و همون استرونوت رو الان راجعش صحبت میکنم، اونم خیلی جالبه. چپتر 1 شاید به نظر بیاد اونقدر چیزی نداره که بخواید دنبال کنید جدا از آرت استایلش، ولی چند تا چیز به خصوص هستن که اونا رو بهتون میگم. شما هم چپتر 1 رو بخونید، اگه موافق بودید احتمالاً متوجه میشید که چرا شخصا دوست دارم هر جوری شده بیشتر دنبالش کنم و حتی اگه این چیزایی که میگم نبود هم کلا اثری که شخصا دوست دارم دنبال کنم به عنوان کسی که جوجو رو دوست داره، به خاطر اینکه دوست دارم ببینم یه آدمی که جوجو رو دوست داشته، باهاش زندگی کرده، آرت استایل طرفو یاد گرفته، کالرینگش خوبه، اینجوریه اونجوریه، چه داستانی برای خودش میچینه، میاد از چی مثلا الهام میگیره و حتی اگه کل داستانو بد جلو ببره هم قراره دنبال کنم. نه اینکه خب حداقل آرتش خوبه دیگه که خوب هم هست، میخوام ببینم اوکی چی باعث شده که تو مثلا فلانجا داستان آراکی رو بد برای خودت تفسیر کنی، اون ویژوال استوری تلینگ مثلا یه سری جاها داره رو اونو بد بیای برداری و تو اثر خود انقدر بد اجرا کنی که در نهایت یه نتیجه بدی داشته باشه. به اون دلیلم که شده من میخوام دنبال کنم که مثلا بگم اوکی جالب آها این اشتباهی که این آدم کرده داره مثلا انگار مثل چیز میمونه. الان یه مثال خوب پیدا کردم، مثل چی میمونه، شما بازی فرام سافر بازی کنید، بعد برید هر چی تگ سولز لاگ به خودش میزنه و میگه من الهام گرفتم از اینم بازی کنید، بری لایز آف پی هم بازی کنی ببینی آخه ایول تو چقدر درست فهمیدی و در این حال تفاوتو داری، امضا خودتو داری. یه چیزی مثل لوردز آف فالن و کلی بازی دیگه هم بازی کنی که بگی بابا آخه که حتی یه موقع‌هایی باعث میشه تو یک سری چیزای ریزی رو توی جوجو که مثلا بهشون دقت نمی‌کردی بیشتر بهشون علاقه نشون بدی، به واسطه اینکه یه اثر دیگه‌ای که میدونی شبیه به اونه رو دنبال کردی و اینجوری بود که اوکی الان میفهمم که یه سری چیزا چقدر مهمه و شاید اون لحظه که جوجو رو دارم میخونم اونقدر حال نده، ولی باعث میشه که ادامه بدم و حالم به هم نخوره. یه اسپکتی که داره و همون اول باهاش مواجه میشیم، کاراکترهای دیتی لایک تورین دمیگاد بگم چی بگم، یه کاراکتر مثل کارز، جوجو و فکر کنم من جوجو پارت 7 و اینا رو نخوندم، فکر کنم وندرافیو هم این شکلیه که عملاً فراتر از انسانن، نمیتونی بهشون بگی انسان ولی انسانها رو کلاً کنار نذاشتن و دوست داری ببینی که اوکی کنار اونا چجوری دارن زندگی میکنن، چطوری مثلا کانفلیکت بینشون ایجاد میشه، احساسشون نسبت به اون اینکه آقا یه چیز برترن به نسبت یک چیزی ضعیفتر از خودشون، یک لسر ورژن اف خودشون یا کلا یک لسر چیه و تو چطوری میتونی داستان اینا رو دنبال کنی، تفکر اینا رو دنبال کنی، تفاوت‌های بینشون رو مثلا ازشون لذت ببری و این حرفا. دوست دارم ببینم آرک نمیسیس کلا چطوری کاراکترها اینجوری رو دنبال میکنه. یعنی اوکی من یه کاراکتری دارم، اصلا چرا به این باور رسید، اصلا چرا میخواد این دنیا رو از بین ببره، میدونی چرا کاراکتر من ویلنه، اون مسیرش عوض میشه، من مدام داره اذیت میکنه اگه زیاد کات زدم سر اونه، یا نه مسیرش عوض نمیشه، یه جوری داستانه بتونه انقدر قشنگ
پیش ببره که تو بگی اوکی من با این ویلنه حال میکنم، خب ایدئولوژیاشو متوجه میشم، میفهمم چرا این کارو داره میکنه، اما در این حال جلوی هر کاراکتر دیگه یا دیتی دیگه یا هر چیز دیگه که قرار میگیره برای اونم مثلا احساس تاسف دارم یا اینطوری هم که نه اینو نکش، وای کاش یکی پیدا بشه که جلوی مین کاراکتر منو بگیره و یه جوری بگیره که بگم نداره گرفت دیگه. خیلی ایده های باحالی مثلا میتونه داشته باشه. بعد از اون طرف مثلا میگم همین قضیه استرونات، یه استروناتی داره چون اینا دارن توی اسپیس توی فضا فایت میده با یه پروتکتور، بعد یه استروناتی هست، استرونات اینا رو میبینه و اون پروتکتور مثلا استرونات رو نجات میده، میتونی ازش استفاده کنی و یه میجر کاراکتری کنی یا مثلا صرفا میخوای یه واکنش نشون بدی یا مثلا اینو بذاری که بگی اوکی انسان ها مثلا همچین چیزایی رو میبینن چه واکنشی واسه بهشون دارن، مثلا این چیز عادیه اصلا حالا هم چیزایی دیدن ندیدن. کلا اگه بتونه یه سری چیزای مختلفو تو خودش جا بده خیلی پتانسیل داره. ببین خیلی پتانسیل داره. وقتی چپتر 1 من بخونم بیسش رو ببینم چه شکلیه، ببینم با این بیس این همه میتونم پتانسیل توش بذارم، این همه کانسپت توش بذارم، به نظر من خیلی خفنه. مثلا همین استروناته به نظر من میتونه از این تروپا باشه که یک کاراکتر ضعیفی هست که وارد یک بازی میشه که بیش از حد خودشه، اصلا نمیدونه چطوری اون بازی رو هندل کنه و تو مسیر اینو دنبال میکنی که چطوری گن میزنه یا چه واکنشایی نسبت به اون قضیه داره یا چطوری سوروایو میکنه، اصلا میتونه توی اون فضا جا بگیره، یک انسان چجوری بین دیتیا جا بگیره. مثلا نیترو بهترین مثالش والتر وایت، یه آدم معمولی که وارد یه بیزنس گنده‌ای میشه که فراتر از حد خودشه و خیلی جاها میدونید اون بالا پاییناش برای ما لذت بخشه که ببینیم. حالا این چیزی که دارم میگم خیلی فضایی ممکنه به نظر بیاد به خاطر اینکه میدونید یه چپتر بیشتر نخوندم و اون کاراکترها رو میتونه اونقدر اصلا باهاش کاری نداشته باشه، ولی میدونید حس میکنم عجیبه ها، ولی حس میکنم کسی که مثلا کار آراکی رو درست دنبال کرده واقعا اگه علاقه داشته باشه میدونه که چه چیزهایی اونجا میتونسته انجام بشه یا خود اون پیشرفت آراکی رو در نظر میگیره، با 4 تا اثر دیگه هم قاطی میکنه، 4 تا کانسپت و ایده خفن در میاره میذاره و تو حال میکنی دیگه میدونی. و دیزاین این کاراکتر پسر خیلی خوبه. هاش این آدم که عملا یه چیز دریم لایک توری برای اون میشه و شاید باعث بشه که حتی فیل بشه. خب میدونی زیادی یهو به پری بالا نتونی هندل کنی و ولی مثلا آراکی کار این آدمو ببینه و بگه که آقا ایول بیا مثلا من به تو 4 تا چیز یاد میدم. میدونید همونطوری که خود آراکی هی مانگا میفرستاده هیچی بارش نبوده، اون ادیتوری که نمیدونم حالا قضیهشو میدونی یا نه میره پیش اون مثلا پابلیشر ادیتور میگه که بابا ریدی خاک بر سر، برای اینه که من مانگاتو قبول نمیکنم پخش کنم، و ولی 4 تا پیشنهاد بهش میده و همون ادیتور در نهایت میشه دوست آراکی و رو پارت 1 2 3 با هم کار میکنن و هنوزم دوست صمیمی ان اگه اشتباه نکنم. و میدونید اتفاقهای باحال اینجوری میتونه بیفته که اینا هم میشه در نظر گرفت تو آینده اثر. خب واقعا چرا که نه. حالا فعلا یه چپتر خوندم با اینکه 5 تا چپتر اومده، چون خودم هم نمیخواستم چیز کنم، میخواستم همون اندازه یه چپتر اطلاعات داشته باشم و حدس و گمان بزنم، تئوری بچینم، مثلا ببینم چه ایده‌ای میتونم تو اثر جا بدم، چرا خوبه چرا بده با یه چپتر. اصلا اهل این کار نیستم، اگه بدم توی این قضیه به هم بگید، چون آدم معرفی کردن نیستم کلا، یعنی معرفی خیلی برام یه جوریه، خیلی راحت ترم که اثریو بخونم، مثلا همین 5 تا چپتری که هستو بخونم و بیام راجعش صحبت کنم که به این دلیل خوبه به این دلیل بده. حالا این 5 تا رو که خوندم ممکنه الان یه سری چیزایی که یه سری ایده که الان به ذهنم چیز دیگه به ذهنم نرسه، چون خود اون اثر مسیر رو بالاخره میچینه و یه سری مسیر رو براتون میبنده، استاپ ساین بهت میده، ولی اونجوری واسم راحت تره. راجع به اکشنش یه حس 50-50 دارم، در عین این که تو هیچ اهمیتی نمیدی به اون اکشنه، اصلا کاراکترها واسه مهم نیستن، اون استرونات بمیره مهم نیست، هیچ کدوم این کاراکترها بمیرن مهم نیست و هر کاری میتونه بکنه، چون چپتر 1 تازه داره مسیر میچینه خیلی خوبه. نمیدونم سطح استانداردمو کجا بچینم، مانگا ایندی اونقدر نخوندم، برای همین نمیدونم سطح گیر دادنمو چقدر ببرم بالا چقدر بیارم پایین، ولی برای اینکه بگیم ما که چپتر 1 میخواد شواف کنه آرت استایل خودشو و داستانشو یا یک سری چیزا رو، دیالوگا که اونقدر حالا چیزی نیستشی بگم
چه نویسندگی خوبی، چه استفاده از کلماتی داره اصلا. ولی حداقل چپتر 1 کوریوگرافی اون فایت و نوع پنلینگ رو به تو نشون میده، میگه که من چطوری قراره واسه تو کالرینگ کنم و هول شل. اصلا خیلی خوشحالم که میدونم این آرت استایل دست یه آدم دیگه هم قراره باشه و این آدم هم میتونه یک سری اثرهای دیگر رو بسازه و حالا شاید نه به بزرگی جوجو ولی میتونه یه کارهایی بکنه. خیلی اثر مهمیه به نظر من، میتونیم آنگوینگ تجربهش کنیم و شاهد این باشیم که تو تاریخ، حالا مثلا توی مانگا ایندستری اتفاق مهمی میفته. این داستانی که با ویژوالش میگه فعلا اوکیه. من یه مشکل خیلی زیادی که دارم، مانگاهای مختلفی هستن که حالا مثلا ایندی شده در حد 2-3 چپتر یه سری مانگای مختلف و واسه یک سری دنبال کنم. مثلا مسکد منم یه مانگایی داد، اونو می‌خواستم راجعش ویدیو بدم ولی انقدر کنسل کرد، دوباره ریدرا کرد، اصلا یه فاز احمقانه گرفت که کلا ارزش نداشت دیگه صحبت کردن راجع به مانگا و الانم نمیدونم تکلیفش چیه. به یه نتیجه‌ای برس، برو چپتر بعدی، چپتر بعدی تو فیکس کن. 20 بار چپتر یکو تو شروع کردی. اینم میخوام بدونم همین چقدر فکر شده است. خودش توضیحش میگه مثلا 2-3 سال داشته روش کار میکرده و توی این 2-3 سال اوکی اون آرتت قراره هی بهتر و بهتر بشه، اوکی، ولی رو داستان و چیزای دیگه هم کار کردی یا قراره، میدونی من میخوام استفاده کنه از همه چیز. میخوام آقا انقدر تو بیا کارتو خوب انجام بده، از دیالوگات استفاده کن، از تصاویری که میذاری استفاده کن. یه جا نظرت عوض میشه هم هوشمندانه عوض کن. اوکی همین که نظرت عوض میشه رو تو داستان بیار یه تویستی بهش بده، یه حرکت باحالی باش بزن. کم ندیدیم همچین چیزاییو، شاید هم اکچولی کم باشه ولی خب شدنیه، کار در میاد. و الان مثلا میگم همین چپتر 1 به نظر بی اهمیت میاد یه سری جاها، اوکی همینو 5 چپتر بعد شاید اولش واقعا اونقدر چیزی نبوده ولی بعدن بیا روش فکر کن، 5 چپتر بعد بیا از همون چپتر 1 استفاده کن و بگو آقا تو اون موقع چون این اطلاعات نداشتی، اون اهمیت واسط نداشت، تو برو الان دوباره چپتر 1 رو بخون و یهو میبینی الان که با اون چیزی که جلوتر بهم گفتی این چپتر 1 رو دوباره میخونم اینا چه چیزی رو متوجه شدم، چه اتفاقی همون چپتر 1 داشته میافتاده. میدونید میگم مانگا ایندیه، من نمیدونم سطح انتظارم چقدر باید بالا باشه یا چقدر باید پایین باشه. شاید اصلا I'm asking for too much و این قضیه ادیتور داشتن مانگاکا مثلا خب نمیدونم واقعا چقدر بهشون کمک میکنه. میدونم که یه سری جا میتونن تو داستان دخیل باشن، یه سری جا رو حذف کنن، اضافه کنن اینا، ولی الان نمیدونم این رفیقم داره چطوری با چه سیستمی کار میکنه. من که میگم آقا این مانگا پتانسیل رو داره، میارزه اگه مانگا دوست دارید سراغش برید، مخصوصا اگه جوجو دوست دارید. ولی خب یه ذره باید میدونید فاز مانگا داشته باشید سراغش برید. چیزی نیستش که همینطوری به هر کسی بگم داداش مانگا نخوندی بیا برو راچ بخون. خب برو جوجو بخون اول، حالا به راچ هم میکاره میکنیم. حالا جوجو خوندی اصلا فقط جوجو خوندی یا کلا چیکاری دقیقاً؟ میگم این سر این معرفی ها من یه جوری هم نمیدونم دقیق نمیتونم انتخاب کنم که به کی یا چطوری باید معرفی کنم. در نهایت به نظر من روش خیلی خوبی برای نشون دادن احترام به آراکی و در این حال نشون دادن اهمیت کل سری جوجو توی اون مانگا ایندستری. با یکی از بچه‌ها صحبت می‌کردیم و اینو میگفتیم آراکی شاید نتونست مثلا یه جوجو لایک توری درست کنه، یه چیز مثلا سولز لایک که هر کسی بیاد اون جوجو رو ببینه و ازش مانگاهای مختلف در بیاره، ولی کاری که کرده قطعاً بی تأثیر نخواهد بود و حس میکنیم تأثیرش رو با چیزهای این شکلی به مرور خواهیم دید که هی بزرگتر از این حرف که مانگای ایندی باشن میشه. امیدوارم مانگاش به یه لولی برسه که بتونه کمک بگیره اونو ادامه بده با همون کوالیتی آرت استایل و اینا و در عین حال فول کالر هم بده. نمیدونم چقدر سخت میتونه باشه این قضیه ولی فکر میکنم خیلی کمک کنه بهش. هرچند اگه فعلا همین 1-2 صفحه هم فول کالر بده چف کیس. لینک مانگا رو توی دیسکریپشن میذارم، فقط چون من ادوانس فیچر رو یوتیوب ازم گرفته روی لینک رو نمیتونید کلیک کنید، باید کپی پیست کنید از روی اون لینک حتما بخونید و اگه دوست داشتید فیف کنید. میگم مثل که کمک میکنه به مانگا، ممکنه یه چیزی ببره و خب میتونید یه نقشی توی این قضیه داشته باشید. همین دیگه، چیز دیگه ای نمیمونه. من یه چپتر مانگا رو خوندم تونستم اینقدر راجبش صحبت کنم و حس میکنم این چیز باحال و خفنی. احتمالاً که بیشتر از این کارا بکنم، مانگاهای مختلفی رو یک چپتر نه ولی مثلا بستگی داره، اگه مثلا 5-6 چپتر اومد یه چپتر بخونم، اگه مثلا 100 چپتر 10 چپتر اولو بخونم، یه فرست ایمپرشن بدم یا کلا راجبش صحبت کنم و بتونم معرفی‌های این شکلی درست کنم. و میگم
سعی میکنم اونقدر نخونم که اونقدر بیشتر ندونم بعد بخوام خودم رو سانسور کنم. خیالم راحت باشه که اوکی چون چپتر یک مثلا فقط خوندم، اگه همه چیزایی که میگم درست باشه و تا ته داستانم اسپویل کنم شانسی، میدونم که شانسی بوده دیگه، نه به خاطر اینکه خوندم. کلا یه فرصت خیلی خاصی میده این که من خودم هم کامل نخونده باشم یا خیلی دیتیلا رو ندونم و بعد بخوام راجع به اثر صحبت کنم. شما تو کامنت ها بهم بگید مانگای خاصی هستش که بخواید من یه چپتر یا چند چپتر بخونم راجعش صحبت کنم، معرفی کنم یا فرست ایمپرشن بدم یا نه. کلا این 2 فصل من یه مقدار بیشتر قراره برگردم به کتاب خوندن و مانگا خوندن بیشتر احتمالاً، ولی چیز دیگه نمیمونه. همین، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.